به نام یاد خدا. سلام، مانده نباشین. با اینمی گزارش ویژه ما خوش آمدین. بیاییم که قدر دوستا و رفیقا و اندیوالای خدا بدانیم. به خاطر از که بعض دوستایی که بسیار زیاد برای ما خدمت میکنن، بعض رفیقایی که از دل جان ما را دوست می داشته باشن، تا زمانی که هستن اصلا فکر نمی کنیم که خدمتشان بکنیم. ما یگان وقت دستشان بگیریم، در مشکلات در پولیشان باشیم، اما با یک بارگی که از پیش ما دور میشن، بازو وقت است دیگه که قدرش در سر ما میزنه. همیشه در زندگی محبت ها و صمیمیت ها را بیشتر بسازین، چه در هسته کوچک خانواده که بزرگترین نهاد است و چه بیرون از او در کانون گرم دوستا و رفیقا. و همیشه از خودگذر باشین. از خودگذری چنان کار نیک است، چنان خوب است که همگی دوست میشه با آدم، رفیق میشه، یار میشه، خلاصه همگی دوست آدم می داشته باشه. به هر صورت ما به ناحیه 11 شهر کابل آمدیم. اگر باشته که پلک من بار برداشته، فکر میکنم کدام میمان در خانه آمده. خمت راز میگه پلک بار برداشت، باز بگه ماچ که در خند پرتمت رازی از هم سابقه مانده دیگه کال دیام کدام گپ جور نشه. به هر صورت ما در خیرخانه هستم. در خیرخانه آمدیم. در کجای خیرخانه هستم؟ دست چپم مستقیم به چهارراهی هتل پروان، یک قسمت که شما خوب ببینین که باز اشتباه از پیشتان نشه. در چند قدمی چهارراهی هتل پروان هستیم که مخزن دوافروشی هست. این طرف و این سرک که رفته به طرف چهارراهی قلعه نجارا و امام دوی قلعه نجارا، این از این قسمت که خوبتر معلوم شد. به این طرف هم تو پاک پوست کنده بگویم خانه پیسدارا دینمی سرک است. همونطوره نه؟ نام خدا بلند منزلا که هم چند سال پیش کی سرک جور کردن دیگه اینجا هم یک تکه پاریس شده. پاریس اصل هدف و مقصد ما امروز به اینمی گولایی است. این گولایی به نام گولایی سینمای خیرخانه است. چه یک وقتی بود برای مردم یک سرگرمی بود، محبت کرده و قصه کرده می رفتن در سینما، می ششتن با فامیلای خود یکان چیزی خوردنی هم می بردن، فیلم هم سعی می کردن، بعد از باز می بردن هم تو خوشخوشان می رفتن طرف خانه. اما حال سینما خو می فهمین که نیست، پخش است. یک تعدادش هست. همچنان قربان خودت شم. رفیق ما گفت قربان شم، ما گفتم قربان خودت شم. حالا که تغییر آمد در جای سینما، اما یک چیز دیگه در جایش شاید جور بکنن و این هم سینمای خیرخانه است که حالا تخریب شده که چی جور میشه. باز این هم ما برای شما پیدا میکنم نفره که بگوید که حالا در جایش چی جور میشه. به هر صورتش ای که چی داریم کوتاگک میکنیم. حالا فعلا سینما را تخریب کردن دیگه. می سینما فهمیده حالا فعلا جای دواخانه جور میشه. باش که بخیر آباد شه، باز یک دم میبینید بخیر که چی رقم حالی در آبادی یک شنگش به تا میرسه. خدا غفور رحیم است. داینده باز تو چی میخوایی که چی کاره شوی؟ من میخوایم دکتر شوم. بگو خودت هم هنرمند؟ بله اینوی سر ریش ما را که سفید کرد. از برام حالا سفید کردیم. از سفید نه بگو. ها سا. کلگی ببینه. گفتم یک لالافیز مانده نه، گفتم یا میره بخیر. کی گفته که میره؟ شما خوب است، بخیر هستین، سلامت هستین؟ جور هستین، فامیل خوب، دوستا شکر همگی خدا. خوب هستن؟ خدا جور هستی، صحتمند هستی. خوب صحیح شال قربانت شم. جور هستی، صحتمند هستی. شکر که جور و صحتمند میبینم تفیش جان. خودت تک پدرم زنده باشی، سلامت باشی. خداوند همیشه تو را خوش و خرم داشته باشه. ان شاء الله می برنامه‌هایتون تعقیب میکنم. یک آدم نیک، بسیار یک بچه خوبه. فهمیدم نشرات بسیار زیاد دوست دارم. شکر که شما وار جوان هستین که در وطن خدمت میکنین. خداوند کامیاب و موفق و سرپلان شما را داشته باشه. بزرگی خودت نشان میده و ای که با ای
شخصیت و با این سن و سلامت سال باشه. تو میای یک مرچه را ارزش میدی. سلامت باشی، خدا این نکنه. برای ما مثل عظیم میمونه که اینمی کل دنیا را زنده باشی. برای اینمی بنده کوچک عقیر و فقیر بخشیدی. زنده باشی، و سلامت همیشه باشی. هم تو خندروی باشی که در زنده گذشته هم باشی. خندروی بودی. الهی شکر که زنده تشویش باشی. نیست. زنده باشی، سلامت باشی. خداوند شما رو سر بلند و سرفراز داشته خدا باشه. کمت نکنه. شکر که جور یک صحت چیزی من را میبینم. پرسان بکنه با عزت باشی. چرا نه؟ دمی سینمای خیرخانه رفته بودی؟ امی سینمای خیرخانه خب بسیار سابق بود، بله ها رفته بودم. فیلم های وقت کدام فیلم ها بود؟ فیلم های سابقه دیگه فهمیدیم و فیلم های درمندر یا و دیگه فهمیدیم و فیلم های مومولانی و درمندر یا و نمورم بند میکردن میدیدیم تا کی میرفتی؟ کدیمی هم سنفی ها و هم دورای خود دق نشدی کدام پشت از او وقت؟ والا پشت از وقت چطور طبعا دق شدیم دیگه وقت ها خب بسیار کم پیدا میشه. کاش که تو میشد که آدم پس یک دفعه در جوانی میرفت در نجوانی میرفت باز پس میامد. کاش که یعنی زندگی جاده یک طرف است. جاده یک طرف است، بله آسان آمدن پس نداره. پس نداره نیست. دیگه کسا میاین. دیگه کسا بعدن میه. بسیار خوش شدم. زنده باشی، تشکر، بسیار خوش سلامت شدم. باشی. حافظ جان، ما هم از خودت همچنان خوش شدم. با عزت باشی. زنده باشی، سلامت باشی. بسیار تشکر. هر قدر زنده قصه باشی، بکنیم خود اینا باشه. بازیگرخون نشی پشت خاطراتت. زنده باشی، همه که سلامت گفتیم باشی. از سینما حالا فعلا سینما رو تخریب کردن دیگه. می سینما فهمیدی حالا فعلا جای دواخانه جور میشه. خود دواخانه جور میشه. دواخانه جور میشه، بله. خب این حالا مثل که حال یک تغییر آمده دواخانه جور میشه در جای سینما باز یک چند وقت بعد شاید یک چیز دیگه در جایش جور شه. مثل از یک سینما از بین رفت حال دواخانه جور میشه. دواخانه جور میشه. همین سایه هتل پروان کلان میشه. سایه هتل پروان کلان میشه، بله. بازی دکانای زیر بر مردم دکرام میتن. دکرام میته آسک دکرام. بس که برای مردم می تو جا برای مردم بسیار خوب و میشه. این که سینما هم از بین رفته ای کاش نمیره. خود دیگه حالا خب فعلا همون برنامه و سلسله اون وقت تعیین شده بود دیگه. مو برنامه حالا کار گپ نمیکنه ما دیگه طرف نره که مثلا خب اعتراض یک امی زبان کس بسیار خوب چیز است. خوب چیز است، بالکل. اما از این میتونی منفی هم بگویی مثبت هم. مثبت هم بگوی، بله. سینما مثلا مثبت استفاده میشد نه مطابق به فرهنگ و مطابق به دین ما. دم قدر وقت دیگه فهمیدی محکم بود دیگه حالا نمیچلید. می سینما بیخی بند بود یعنی دیگه جایش بیکار بود. از او خاطر حالا خوب شد و جای بلند منزل جور شد. بسیار خوش شد. زنده باشی، بزرگی کردی که آمدی. زنده باشی، سلامت باشی. السلام علیکم. چای نان قربان چیز سرت. خدمت تکنم. قربان سرت کل برو گپ حافظ است. جان، با برو عزت خداحافظ ناصرت با عزت باشه. باشی. کامیاب با امان موفق خدا. باش. با امان خدا. کا منتظر ما استاد کده. کار باش که والا سرک آمد اینا رو پشت سر تارند میکنن. با راه بند میشه که کاکا رو من میدیدم اما خوب است که کاکا رو در او بغل ببینیم که پشت سر تارند میکنن موتر که باز جنجال نشه. بیاییم ما شما هم از سرک او طرف تیر شه. السلام علیکم. خوب هستی؟ صحت خوب است؟ جانک جور است؟ بخیر هستی؟ بخیر دیدم. بخیر باش، بیشتر سلامت. کمره ما روشن نبود. اینا حالا کدام گفتنی دارید؟ قربان شما حافظ جان، سلامت باشی. قربان شما، تشکر. با عزت باشی. سلامت. السلام علیکم. اوه کجا هستی بیادم؟ خوب هستی؟ صحت خوب این است؟ درکای خیلی دیست آدم ما چندی دفعه سلام. چطور هستی؟ خوب است. خوب هستی؟ شکر. نام خدا این چیت میشه؟ دخترک؟ دخترکت است؟ نام تم والا پیری و زایریز دیگه شوق همیشه یک چیز میخورم تا به صبح یادم نمیمونه که چی خوردیم. نام سید نسیم است. سید نسیم جان فقط اینه برات میگم که برای من بگو که چقدر تغییر در زندگی آمده. ما خود یک دو سه سال پیش دیده بودیم چقدر تغییر در زندگی آمده. از این کراچی چقدر سرمایه کردی. سابق اونجا یک غرفه داشتی. اونمو غرفه را خود گال سینما که آباد میشه دیگه بازی ده ای جور کردم. این طرف آورد. این طرف آوردیم لبس. دیگه جور کردی. دیگه جور کردم. یگان چیز میزه که دوستا و رفیقا را گفته بودم ان شاء الله شد. خب مقصد کمی شده باشه. شکرگزار هستم از پیش شما. خداوند زنده داشته باشه. دخترک چی نام داره؟ نام چیز؟ زینت. زینت. نام خدا. اولادا چند تاست؟ اولادایم نام خدا سید. زیاد شده؟ یک دیم وقتا به دنیا آمد. مبارک. از شیرینی هم سر تو گشته وادا. نه از این چیزا نه. شیرینی یک روز هم صحیح. بابا چی پخته کنه؟ میگه یک قرمه کچالو برای ما پخته که باز یک روز بیایم بخوریم. هر وقت که اما اومدی تند و تیز. یک تا مرچ تازه یک سالاد کت. اما تو بیخ ما در خدمت. صحیح است. هر وقت که بخیر باشی. خوش شدم از دیدنت. برو شکر که حداقل همه سرمایه مانده. شکر است. شکر است.
کرای خانه میرسه؟ کرای خانه میرسه. شکر. زینت تو مکتب میری؟ صنف چند هستی؟ صنف آمادگی. صنف آمادگی. خواه بسیار خوب. زینت حال پدرت خیلی جای غرفه داره این کار بار میکنه. داینده باز تو چی میخوایی که چی کاره شوی؟ من میخوایم دکتر شوم. او طرف اگه تدار بوده زینت جان. آفرین. دکتر میخوای شوی؟ که باز کلاگی را معاینه کنی ها؟ باز نسخه بیتی برشان دوا بگیرن؟ آفرین بشک. زینت دیگه بسیار دختر با جرأت است. یای را موتر زده بود تقریبا نگام از این میشه تا این سبتا چی میگی؟ در کجا موتر زده بود؟ وی جان نه چیز نشده خو؟ چیز نشده دقیقش نه. خداوندم رو دوباره میره ما او زخمی شدیم یه اوسی موتر زده. خیر باشه ما را موتر زده خو یک ذره احتیاط بکو که اوگار نشی خو. حال هیچ گپ نیست دقیقش نباشی صحیح است؟ اینا ما برات خرچام میتم خو. باشه که من خرچام بدم. دو دانه از خودت صحیح است؟ آفرین نام خداحافظ زینت. خداحافظ سعید نسیم جان. خداحافظ. بسیار تشکر. بسیار تشکر. خیر باشی. خب این سرک مستقیم به خود لیسه مریم وصل شده. اینم باش که بیشتر کاکا در سر سرک استاد بود موتر دفش چارن که دال در خورده آمده. بیا که ببینیم بیا یک چای هم میتیم خدا کمتان نکنه. شکر با عزت باشی بخیر باشی. بیاییم که امی کاکا دو دفعه از دور میخوره گپایش داشته باشیم. بسیار رفع میخوایم. ما بزرگی میکنی خودت که رقم محبت کردی اما گفتم سر صدای مردم سر نبراوه اوج موتر آرام مشکل نیست. بخیر سلامت باشی. سلامت. نامتان برم عبدالرحمن باشنده ناحیه 11. چند سال از خیرخانه زندگی میکنی؟ یک 25 سال شد. 25 سال. کدام قسمت خیرخانه؟ لوای بابا جان. اون طرف سرک موسی. طرف. موترک از خودت است؟ موتر از خودم است. یک مشکل به حساب تاکسی هست. خب مهربانی در خدمت است. کتابچه ترانسپورت هم داده، کتابچه خط سیر هم داده. بازم در چاره‌ای برو که 40 افغانی میگیره. امتیاز نکردی که به خاطر چی میگیره؟ به خاطر ترانسپورت. در حالی که کتابچه ترانسپورت دادگیست برای ما. حالا چی میخواین که شوه؟ این باید یک امتیاز قائل باشه به حساب تاکسی و شخصی و دیگه‌ش. یعنی پیسه نگیره. بله. به خاطر کتابچه داده. همونطور است. این قابل توجه ریاست ترافیک کاکای اینمی خواهشش است که وقت ما را کتابچه دادن دیگه باز 40 نگیرن. یک امتیاز قائل باشه اقلا اگر زیادی چیز نمیشه. به نظر شما چرا تو کار میشه؟ کدام گپ داره که یا 40 میگیرن؟ خب به حساب شخصی ها میگیرن اما تاکسی هم دمو حساب جور کرده رایستن. باش که بازی را پرسان کنیم از ریاست ترافیک اوجا گپ شه. بله خوب گپ است. در خدمت هستید. زنده باشید. بزرگی کردی که آمدید. بسیار تشکر. زحمت دادیم. با عزت باشید. نه خواهش میکنم وظیفه ماست. بسیار تشکر. این سرک اونمو سرک سابقه است. کدام تغییر در خود از این سرک من نمیبینم. اما من 2 سال پیش هم خواهش کرده بودم که ای کاش همین جویا یک ذره پاک شوه. اگر مردم ما نندازن او سرک مقبول و صفا و ستره و پاک و این جویی که به این شکل است. خب مجبور میشم بگویم اگر نه باز بگن اینا شروع کرده باز گرم آمده. خب خیره اگر این گپم گفتین بگوین. خب ولی حال من ناگزیر هستم که بگویم. خب من حیث گزارشگر وقت ما که دست ما میگیریم خب باید که این مشکلات اینا رو هم بگویم که حکومت ما دستکی بسازه مردم هم همکار باشه. خب بدون شک امیر مردم با انداخته دیگه. اینا تنها پرسنل تنظیم نمیشه. این قسمت اگه میبینید تا اینی قسمت دروازه است و در اینجا قبلا هنرمندای ما بودن که حالا فعلا تکه سبز گرفتن که اینجا گفتن دواخانه ها جور میشه. کدام مارکت تجارتی حتما در اینجا خونمون دواخانه ها که شد یک مارکت میشه. بخیر باشیم.
حال این قسمت رو ببینین که هنوزم به می شکل است که من 2 سال پیش آمده بودم و فعلا هنرمندای ما در اینجا نیستن. هر جایی که هستن جور باشن، خوش باشن. اگر در اینجا هستن، اگر بیرون از افغانستان هستن، هر وقت هر تغییر، هر گپی که میشه ممکن به خیر بعضی ها می باشه. شما بیادر در تصویر مشکل ندارین. ما امروز اینو میخوایم قصه کنم، باز شما سرم خوار نشین. کمره است. السلام صاحب، خوب هستین؟ صحت شما خوب است؟ بخیر هستین؟ قربانتان. قسم میکردی؟ خواه به خاطر منافع خودشان پشتری نمیگردن که مشکل مردم چی است. 13 منزل گفتن جور میکنیم، از 13 منزلش خانه پشتر است. اینا تقریبا با 70 زمستانی شدت پیشن میره. او برای پشت سر خانه دیگه انبار کود خاک در پشت سر کوچه است. این زمستان فکر میکنیم تا وقتی که مشکل حل میشه جنگل خانه میجاست. خانه میجاست. یعنی بلند منزل که جور شوه سایه میکنه سر دیگه خانه. خب یک سایه میکنه ولی دیگه منفعت بیشتر داره برای ما نداشته باشه برای دیگران داره. خب بیا خیر باشه ان شاء الله که من نظر بگیرن دیگه. فکر نکنیم. این یک جوش میبینید. همین حالا سر از همون جوی گپ زدم. فقط خدا میسنجه، منافع خدا میسنجه، منافع عمر نیست. بسیار تشکر. چی دیدن؟ خیلی سلامت. السلام علیکم بیادر. عمو آدم سابق هستی یا غلط نکرده باشی؟ بخیر هستی؟ تو پیش بشی یک دقیقه پیش بشی دمی هفته و سام صحیح ببینیم یک دقیقه. خوب هستی؟ جای ما صحیح است. ها؟ جانه که جور است. کجاست؟ نام خدا تر تازه هستی آدم. چه رضای خداست. بیشک نامت یادم رفته. محمد نجیب. نجیب جان گل. نجیب جان چند سال از اینجا هستی بیادر؟ اینجا دیگه یک 4 سال 5 سال شد. 4 سال 5 سال. بله. از امیر رفیقای هنرمندای ما چه خبر؟ کیا هست کیا نیست؟ حالا دیگه بسیاریش از دیگه هم تو مرا واره دیگه یگام کاروبار گرفتین، بسیاریش ایران از خارج است. نیستن. یادشان بخیر باشه. مردم ها بسیار خاطرهای خوب داره. بله بسیار زیاد. یک چیز دیگه رو به ما بگو. خودت هم هنرمند؟ بله ها. اینه کم یادم میاد. پیری و زهیری. قربانت شم. سلامت باشی، بخیر باشی. هم یگان وقت دلم که تنگ میشه. باز یگان شیرکار مام یگان وقت دلت که تنگ شد خالیش نکنی چی کنی؟ همون گپ هست. میشه؟ نه غیر خالیش کنی. چطور کاربار خوبه؟ خوبه شکر میشه دیگه 200 پیسه. خیر باشه. ما همیشه گفتیم که بیایم که اگه هنرمندای ما هستن، کسایی که مستحق هستن، مشکلات دارن، بیایم موقعی که میتونیم، موقعی که توان داریم دستشان بگیریم. نامت یادم رفت. نجیب. این مرا با بردی پیشتر بردی، حالا این نامت پس یادم رفت. نجیب جان هم اینمیجا دمی پالوی سینمای نمیجا شیشته هر جوان کاکه که دستش شد بیا غم نجیب جانم بخوره. بسیار تشکر نجیب. تشکر از توی موی کردی؟ بله عروسی. چند تا اولاد؟ 4 بچه یک دخترک. نام خداوند بخیر کلانشان کنه. بخیر باشین. خیر باشین. بسیار تشکر. از خودت. خوش شدم. بسیار زیاد خوشحال. با عزت باشید. بسیار تشکر. جانم جور است. سعادت خوب است. خانواده فامیلا بخیر باشی. فامیلا خیشا قوم کلگی جور است. قربانت شم. ما صدقه هم تو بغل کردن. بخیر باشی. سعادت خوب است. چی حال اول داری بیادر؟ خانواده فامیلا کلگی جور هستن. یگام تا میگه بیادر امی سلام علیکی را قدر کشالدار میگیری. اصلا سلام علیکی ما افغانا اینی می رقم از دیگه. آلو چی به درد میخوره که انت استاد که رقم بتیو بیادر بوری که نمیری ها. چی حال اول داری بیادر؟ خیر سلامت باشی. مرا یک وقت میگفتن این طرف استاد شو مرا باز ابی قصاره که میکردن از سابقه یگام وقت گوش میگرفتم دم یگام جایی که میریم بازم دام دروازه میشینیم گوش میگیریم که یگام چیز یاد بگیریم. باز قسم میکردن میگه ها بیادر سابق بود وقت سلام علیکی میکردن بیادر که اولادا کی خانمت کی پدرت کی مادرت باز اگر نامش یاد می‌داشتن نام گرفته پرسان می‌کردن. باز از او به اون طرف بیادر خسرت خوب است، خسر برایت خوب است، اون طرف خالایت خوب است، عمایت این رقم باز میرفته. اما تو بود نبود. همون رقم بود. همون وقت همون مزه داشت. همون بغل کشی، همون پرسانی. دیگه این پرسانی های حالا دیگه هیچ به درد نمیخوره که بیادر
از دور یک سلام علیکم رای خدا میگیرن میرن دیگه از من اینمی که اینم دکانک است اینم تیل فروشی و اونم پنچرمه اونجا میباشی؟ اینمی اون غرفه که ما حالا اینا گپ مهم نیست که پیسه تیل نمک میبره والا روزانه چقدر میبری در خانه؟ ناشکری نمیکنیم هر چیزی که از طرف خدا بود اونم میرسه به ما میرسه؟ قناعت کردی؟ قناعت دارم شکر. اینمی که 1000 بار از خدای خود شکرگزار هستم 100 میشه 200 میشه 300 میشه اونم میرم میگیرم میرم کتا مولا وکر بیشکت است نگویی که خانم کراییست نه شکر و برو شو نه شکر 30 سال کرا دادم بعد از 30 سال این یک کنیم سال شد در خانه خودم رفتم ما 25 سال از کرا میدیم خداوند تو را من میگم اما تو کرا دادن بسیار همون سخت چیزی دیگه میگه آدم آرام میکنه اینو سر ریش ما را که سفید کرد از برام حالا سفید کردیم از سفید نه بگو بگو کلگی ببینه همیشه خوشبین باش با ما کدام امر خدمت باشه بزرگی کاری ما باش با خدا اینا آرامی تا میخوایم چای تا مقا شیرین بود شما بیننده عزیزم میگم من وقتی گپ میزنم بازی این کامرا در دستش هست یک رقم خدا کج و وج کده میرزه به دست خنده یک افت خنده میکنه یا دانه خدا قدر واز میکنه خب شوخی میکنیم آبادر والله که همه تشویش کردیم چی کردیم تا چی وقت خب اینم دو تا او گفت دو تا من گفتم تب امام دیگه شد تب از هم دیگه شد خدا کنه که باز تب شمام چی شده باشه دیگه شده باشه این سرک طرف چهارراهی هتل پروان همین هتل پروان که میگم یک وقت خونم یک تا هتل چقدر کش و فش بود نه همون وقت اولین هتل همون بود اگر اشتباه نکنم نه اگر اشتباه کردم مرا ببخشید دیگه سن سال خورد است مغزام به جای نیست که اینجا می آمدی و چقدر بچه فلانی خان در اونجا روسی شد او کتا گپ حالا اینی جویا را هم اینجا کشیدن اینی کثافات ها را از جوی کشیدن در اینجا اینیا را هم که بخیر با زودترین فرصت از اینجا ببرن پاک صفا ستره میشه و از این سمتم تا به اینمی قسمت که تکه سبز میبینین تا به اینجا این تغییر آمده در گولایی سینمای خیرخانه بخیر هستی؟ صد خوبه؟ چی شرط میزنی بده؟ شرط بیکاری؟ من گفتم خیلی من پیسه میسه در گیر تا آمده قرار خودم داد نه پیسه است که یه چیز نامده؟ نه اینا رو بگویم امروز از پالی چپ خویستی از پالی راست؟ از پالی راست هسته از پالی چپ خونه خویستی؟ تنها امروز هم این رقم دیگه روزام نه کل روزا متره دیگه خیلی دیگه تشویش حالا که نمیشه تغییرش بده یگان کار نه چی کار کنیم همین کسب ماست دیگه نمیشه مکتب خواندی؟ بعد از باز علاج کردی؟ علاج کردیم چند سال هستی؟ 20 هستیم 20 ما چند ساله باشم؟ یک 30 باشی 33 34 هست بله بین 33 34 همین تا یادم میاد این ملک ما غریبی و بیچارگی است بگم یک نظر تا بده که چون خمی از بین خاطر رفت به نظر تو چی باید شوه معلوم نیست دیگه خدا میفهم پرت خدا در جایت پرت خدا یک رحم روشنی کنه که ما هم کتی مایک و کامرا بیایم هیچ از همی گپا دیگه چیز نشنو مرکز تجارتی و ادویه فروشی کابل ای بلند منزل بگویم یا دو منزله که از این قسمت است تا و پیشتر او طرف باز تصویرایش ببینین ای هم همی 2-3 سال پیش جور شد یا اینجا نبود حال در پالوی از این که این مرکز تجارتی است اینمی قسمت سینما هم از اینجا تا به مؤخرش که ما در کوچه بودیم که طرف لیسه مریم میرفت تا اونم قسمت این طرفش هم تخریب کردن و قرار است که اینجا چی جور شود؟ همین دواخانه ها یا مرکز تجارتی که کل اینمی گپ و سخن همی سایه هتل پروان همی دوا فروشی ها را وسط دادن شما یک چند دانگک اما تو تصویر بسیار مقبول از همین قسمت ببینید
چطور هستی؟ سلام علیکم. جور هستی؟ بسیم بخیر بابا هستی؟ تو هم پیشتر نبودی اونجا که دیدیم؟ ها؟ خودم بودم. حالا چه بیغم چه زده میری دای بس که؟ پیش شما پیش ما اومدی؟ به شکل است خیر ببینی. چی کار بار، چی مصروفیت، درس، مکتب؟ مدرسه میریم صبح میریم دیگر پس میریم. مدرسه میری؟ قرائت کدام میکنی؟ یک قرائت که همین لازم تو دم دل بشینه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ومن الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم ماشاءالله قید نمیگم به شرکت است یعنی را میگن قرائت این بچه ها میگم قرائت میکنه کمک یاد بگی که تو قرائت کو که ما بگویم یک چیز را صحیح یاد گرفتی برو قربانت شم با عزت باشی آفرین آفرین کار خدمت از با ما با عزت باشی تشکر آدم کونه گلایی سینما ها خط گلم برا تو نمیری سلام علیکم حفیظ والله خوب هستی جان جور است بیاد بخیر است خوب است کلاگی جور است زمستانا بخیر میگذره بخیر باشی کارمندا دیوالا کلاگی خوب است سلامت باشی ببین کل منطقه را زدی گدوات کردی حساب کتاب تا معلوم نیست غیر بیاین که در بین بشکا نمیشه هفتیدی قرار دیگه غریبی است بیاد چه کنیم باش که بخیر آباد شه باز یک دم میبینید بخیر که چی رقم حالی تیاباتی یک شنگش به تا میرسه خدا غفور رحیم است یا نمیرسه میرسه به امر خدا همیشه یگان کار بار فکر طبیعی همیشه خدا نه دیگه ان شاء الله ایسای وعده کرده حداقل یک چوکی داری شه یک سو یک دوا آوردن یارا خو میتونی توکل به خدای جانم ببینیم چیزی که رضای پروردگار یار است حاجی صاحب وعده کرده که میرویس چی میکنیم ان شاء الله اینا که وعده کرده حاجی صاحب گپش ما کم بگیری ان شاء الله دیگه جور کنن چند منزله گفت جور میکنه 13 منزله 13 منزله است منزلش هم که یگانی سو خدا غفور رحیم از یار کسان خدا دیگه دا فکر بیایم تغییر بده دیگه دم یک کار که نشد یک بغلش ببر شکر هزار بار میشه به میم هزار بار شکر پروردگار رو میکشیم حفیظ به شک است خوش و آرام باش جان جوری تا فقط اما که دیدمت ما که دیگه بیم با پرسان تو را نکنم تو خو یار سابق هستی جان یک چای میوه چیز کندی ولک میتونم خدا چاش تو ماست بسیار زیاد تشکر قربانت شم حفیظ الله خوش شدم عزیزم حال زمستان شد تیل میل کس میخره میخره خدا غفور رحیم نگفتی ولت تاستان نمیخرید کلا زمستان میخرند مهمه است گاز تیل خوب مهمه خب تا زیادتر در تانگا میرن بسیاری تانگا میرن اعتبار نمیکنن باز کسی که مشتری اعتبار کنه که بیاد خودت واری اندی ولاست تو ارزان هم میدی یک دور پاتان کدام باید ارزان خیر ها دور ارزان بخرین پیشم لالا بخرین هم فایده از این میشه هم باشه ما ارزان میشه ها خیر بهتر چیزه به هر حال خداوند شکر میکنم رود خوش میخوایم عبد الله قربانت شم چاش تا شما باشه تشکر خانه پدرتان آباد که همیشه گزارش‌های ما را می‌بینین تعقیب میکنین این بود گزارش ما از گلایی سینمای خیرخانه تصویرها که بدلتان نبود بگوین که بازی را یک دکه بدیم خب که تصویرهای خوب برتان بگیره کوشش خودم میکنم نهایت تلاش میکنم که بر شما حداقل بتانم یک چیز داشته باشم و بی گپ و سخن نمیم یک جای حتما یک تغییر میآید حتما یک گپ می باشه و دیگه شما پیام میکنین این قدر لست است پیش من با اونمو خاطر ما دیگه
ناگزیر هستم که هر جایی که شما میگین ما باید کوچه و پس کوچه کابل با ولایت بر شما به تصویر بکشیم. این بود گزارش ما از تغییرات جدید گولای سینمای خیرخانه. تا فردا و یک بخش دیگه از کابل، خداوند یار و نگهدار همه ما و شما. با ما کار داری؟ تو باش خیمه بیایم باز گپ تا بگو. بیا که دمی این آخری بیادر استاد که مترسکل بس خفه نشه. سلام علیکم. خوب هستی؟ خوب هستی؟ من این حالا بگو چی میگفتی با او چی دعوا میکردی؟ گفت کل خبرنگارا رفت از وطن، گفتم یک لالافیز ماندنه، گفتم یا میره بخیر. کی گفته که میره؟ نسای که 4 ساعت نمیگه میگه پا. چرا برم؟ نسای که اگر نرفتی. نه خو یک دلیل داره. دی وطن هیچ کدام چیز نمونده که باشه. کل امید عزیز داری؟ نه امید به پروردگار است، من هیچ امید خدا عزیز ندارم. آفرینه. این تو بگو. توکل به پروردگار کردیم، یعنی در مجموع گفت خبرنگارا کلش رفت، گفتم یا یک روز تایی که رفته بخیر. یک چیز است خب با من زیاد شخصی هم پیام میکنن و در گزارشام در پایان گزارش میگن که بیادر نرفتی یا هستی یا میری. تذکره اردی ما تو عظمی افغانستان است. اینمی وطن ماست، اینمی خاک ماست. ما همیشه گفتیم تا زمانی که در یک جای میباشی کسی آزار و اذیتت نکنه، بدون آزار و اذیت نمیشه. با آسانی دیگه آدم وطن خودم نباید ترک بکنه. 100%. بله. زمانی که باز آزار و اذیت میشی، زندگی قید میشه. باز اون صورت آدم کاربار نمیباشه در وطن، پیسه نمیداشته باشی، خیر ببینی مجبور هستی که میری. اینی چیزا هست. یک ماشه داریم که روزگار ما فعلا شکر میچله و مردم ما را تشویق میکنیم که باید خود ما و شما بسازیم. این حال یک چیز دیگر هم باید بگویم، نگویی که والا این حال اینجا اصل گپ نمیگه. اصل گپ چی است؟ مشکل فعلا در وطن ما و شما بیکاری است، فقر تنگ دستی، بی پیسگی است، صحیح؟ مکتب بسته است، بله. پانتون بسته است. بله. 3 سال حوصله کردیم، یک چند سال دیگه هم حوصله توکل به پروردگار. جور شد میشه نشد باز وقت ما و شما یک تصمیم دیگه میگیریم، میمانیم و میسازیم. توکل به پروردگار. رفتن رایل نیست، صحیح؟ بله. یک تعداد رفیقای ما که رفتن بدون شک یک مشکل داشتن، یک عذر معقول یا بجا بگویم داشتن. تو نمیشه که ما بسیاری ها را ملامت کنیم که چرا رفتن. هر جایی که هستن جور باشن، خوش باشن، آرام باشن و در صورتی که محترم یک آدم از بند دست ما بگیره یک آزار اذیت کنه، اون وقت دیگه مجبور هستیم اون وقت باز یک تصمیم میگیره. در وطنت که نتونستی گشت گذار کرده، مثلا کاروبار کرده، آزادی طرف و طرف، مجبور هستی بری در ملک مردم. چرا که ملک مردم هم بیگه پاس تو دقیق نمیتونی کار بکنی. این حاله اینمی چند تا واقعیت بود که پیشتر مشکل بود که برات گفتم، بینندای ما هم دیدن اینمی ها که حل شوه نمیریم بیاد. نمیریم. این حالا قناعت داده تانستم. قناعت کردی؟ بله. اگر میگی نه قناعت نکردیم اینی مایی که تو بگی سوال کن. نه قناعت دارم به خاطر از دیدی. سلامت باشی. خدا کامل نکنه. مشکل کل ما مشترک است. مشکل کل ما مشکل ساز واقعی ما شما داریم. ما که دست میگیریم این کلان مسئولیت است. بله. باید حق بگوییم. بله. خیر است. اگر ما گفته نتونستیم ما را شما به بزرگواریتان ببخشید. خیر ببینید کمی بدر الله اجر بده که مشکلات مردم آبادی که در وطن میشه کلش برای مردم میکشی دیگه چی میخوای؟ یک سلام برات. برو با عزت. خدا کامل نکنه. بیا. کامره ما روشن است. سلام علیکم برادر، خوب هستی؟ بخیر صحتمند چال داری؟ خوب هستی؟ مترک استاد کردی؟ والا استاد کردیم خاص به احترام خودتان. این حالا ما دیگه مرا یک رقم عرق میزنه، وزنم زیاد میشه. گپ نیست، این چیزی که در وجود تو نه ولی گپ چیزی که حقیقت باشد، چیزی که در وجود خودت است، همین مردم هم میکشن. اگر من رفتن نمیتونستم که برم، گفته خودت ولی ضرورت داری که استاد کنی. دیدیم خودتان مهربانیتان ما را تا میجا کشان. هر چی که دل گفت که برو، پای گفت نرو، اگر پای گفت که برو، دل گفت که نرو. قربان سر خوش شدم. با عزت باشی. چی کنیم مردان؟ کار خدمت باشه، مطابق واسطه. بس به احترامتان آمدیم، خوش شدیم. خدا شما را زنده داشته باشه. اثر ما کم نشه. با وطن دارای ما یک. خوش چی در اینجا هستن چی بیرون هستن. گزارش ما هم تمام است. تا فردا و یک بخش دیگه از کابل. خداوند یار و نگهدار همه ما باشه. خیر باش. سلامت.